هموطنان عزیز، آخرین آمار و اطلاعات مربوط به بیماری کووید 19 رو به سمع و نظر شما عزیزان میرسونیم. تعداد بیماران شناسایی شده طی 24 ساعت گذشته بر اساس معیارهای تشخیص قطعی 4830 نفر گزارش شدند که از این تعداد 2237 نفر در مراکز درمانی بستری شدند. در حال حاضر تعداد موارد بستری در بخش مراقبت‌های ویژه مراکز درمانی 4609 نفر هستند که براشون آرزوی سلامتی و بهبودی داریم. ضمن ابراز همدردی با خانواده‌های داغ دیده، متاسفانه طی 24 ساعت گذشته 279 نفر از هموطنان عزیزمون رو در اثر ابتلا به بیماری کووید 19 از دست دادیم که با احتساب این مجموع جانباختگان تا به امروز به 29349 نفر رسیده است. مجموع موارد شناسایی شده تا به امروز 513219 نفر هستند که از این تعداد 414831 نفر به لطف الهی و تلاش شبانه روزی همکاران ما بهبود پیدا کردند.